اگه عاشق گربه ای این ویدیو مخصوص توه. امروز 10 حقیقت جالب درباره گربه ها رو با هم مرور میکنیم. شاید خیلی هاشو ندونسته باشید. میدونستی گربه ها میتونن تا 5 برابر قد خودشون رو بپرن؟ این قدرت باور نکردنی برای شکار خیلی مفیده. حقیقت 2. پلک زدن آرام گربه ها یه جور بوسه گربه ایه. یعنی بهت اعتماد دارن و دوستت دارن. خرخر گربه ها همیشه به معنی شادی نیست. اونا هنگام درد یا ترس هم خرخر میکنن تا خودشون رو آروم کنن. گربه ها خواب‌آلودتر از چیزی هستن که فکر میکنی. ممکنه تا 16 ساعت یا حتی بیشتر در روز بخوابن. برخلاف سگ‌ها، گربه ها موقع راه رفتن خیلی بی صدا هستن، چون پنجه‌هاشون رو نرم نگه می‌دارن و پنهان میکنن. این یکی از موردهای جالب گربه است. سبیل گربه ابزار دقیق برای اندازه‌گیری فضاست. اگر جای سرش از عرض سبیل‌هاش باریک‌تر باشه وارد نمیشه. مثلا وارد یک جعبه یا یک شکاف نمیشه. گربه ها وقتی با دم بالا سمتت میان یعنی حس خوبی دارن بهت و بهت اعتماد دارن. دم بالا در کل یعنی مود خوب. زبون گربه ها مثل سنباده است. برای تمیز کردن خزهاشون طراحی شده. حتی استخوان کوچک ماهی رو هم جدا میکنه. جالبه که بدونید هر گربه صدای مخصوص به خودش رو برای میو کردن داره. این صداها رو برای انسان‌ها ساختن، نه برای ارتباط با بقیه گربه. گربه ها میتونن تا 100 تا صدا از خودشون در بیارن، ولی سگ ها فقط حدود 10 تا. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشی. اگه تو هم چیز جالبی در مورد گربه ها میدونی حتما توی کامنت برام بنویس. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید و برای حمایت چنل ما رو هم سابسکرایب کنید.